دوستان سلام، به باغ هنر خوش اومدید. توی این ویدیو قرار هستش که رج‌های پایانی ماندالای دشت گل رو با همدیگه تمرین بکنیم و الان قراره که من رج 123 رو توضیح بدم. منتها قبلش دلم میخواد یکی دو تا نکته رو بگم. ببینید دوستان، توی این دست از کارها ما میتونیم یک بخشهایی رو به دلخواه خودمون کمتر یا بیشتر ببافیم. ببینید هر جایی که بافت من دور بافی هستش، یعنی اینکه از یه گوشه شروع میکنم بافتم رو دور تا دور کارم ادامه میدم و باز میرسم به نقطه شروع. توی همچین قسمت هایی ما میتونیم که رج ها رو تکرار بکنیم. مثلا الان من اینجا 3 تا رج بافتم، شما میتونید تعداد این رج ها رو به دلخواه خودتون بیشتر در نظر بگیرید تا کار بزرگتری داشته باشید. یا توی قسمت موتیف ها توضیح دادم که میتونید موتیف ها رو کوچکتر یا بزرگتر در نظر بگیرید. و اینجا ببینید توی این بخش هم که من 3 رج این بافت رو انجام دادم، شما باز میتونید اگر دلتون بخواد میزان بیشتری این نوع بافت رو تکرار بکنید. خب برای رج 123 من میام گوشه کارم رو در نظر میگیرم، اینجا بافتم رو شروع میکنم. پایه هایی که توی این رج قراره به بافم پایه های ذرتی هستش، مثل قسمت های قبل کار پایه های ذرتی که با 5 تا پایه بلند میبافم. خب 3 تا زنجیره میزنم در حکم پایه بلند اول و پایه بلند دوم رو میبافم و سومی، چهارمی و پنجمی. میام ذرتی رو کامل میکنم، 5 تا دونه زنجیره میزنم، 1 2 3 4 و 5. یک ذرتی دیگه باز هم همین داخل همین فضا میبافم، 1 2 3 4 و 5. باز ذرتیم رو کامل میکنم. ببینید این بار دیگه بافت گوشم رو انجام دادم، میخوام برم این زل رو ببافم. 1 دونه زنجیره میزنم، یک فضای خالی رو ببینید رها میکنم، توش هیچ بافتی انجام نمیدم، بیام فضای خالی بعدی یه ذرتی. ذرتی رو کامل میکنم، باز هم 1 دونه زنجیره میزنم، یک فضای خالی رو ببینید رها میکنم، میام فضای خالی بعدی ذرتی رو میبافم. باز ذرتی رو کامل میکنم، 1 زنجیره میزنم و میرم فضای بعدی. اجازه بدید من اینو مجدد ببافم. خب یه زنجیره میزنم میرم فضای بعدی. اینجا فقط یه توضیح و دلم میخواد اضافه بکنم و اون این که من داخل این فضاهای خالی بافت میزنم. فکر میکنم که بافت من اینجوری قشنگتر میشه. اگر شما دوست داشته باشید میتونید زیر گندمی ببافید، ببینید میشه اینجا، ولی من ترجیحم داخل این فضاها هستش. خب 1 زل رو میبافم، توی گوشه کار میام یه توضیح کوچولو میدم. خب من بافت این زل رو تموم کردم، رسیدم به گوشه بعدی کار. ببینید اینجا پای ذرتیم رو بافتم، 1 دونه زنجیرم رو زدم، این فضا رو رها میکنم، میرم داخل فضایی که توی گوشه کار برای من به وجود اومده و اونجا قراره که پایه ذرتی ببافم. پای ذرتیم که کامل شد، 5 تا زنجیره، 1 2 3 4 5 و داخل این فضا مجدد پایه ذرتی. این پایه بلند اول، دوم، 3 4 و 5. باز هم ذرتی رو تکمیل میکنم، 1 دونه زنجیرم رو میزنم، یک فضا رو رها میکنم، میرم داخل فضای بعدی بافتم رو شروع میکنم. دوستان رج 123 به همین ترتیب بافته میشه. عین این بافت روی 4 زل که انجام بشه میرسیم به پایان این رج. خب دوستان رسیدیم به انتهای رج 123.
و حالا قراره که من رج 124 رو توضیح بدم. برای این کار میام یکی از گوشه ها رو انتخاب میکنم و داخل این فضای خالی که با 5 تا زنجیر در اصل تشکیل شده بافت رو ادامه میدم. قراره که تمام پایه های این رج پایه متوسط باشه، پس همینجا نخم رو متصل میکنم و 2 تا دونه زنجیره میزنم که در حکم پایه متوسط اول هستش و پایه دوم رو میبافم، پایه سوم، 4، 5، 6، 7 و 8. من اینجا 8 تا دونه پایه بافتم و گوشه کار دیگه تموم شدش. حالا میام فضای خالی بعدی. اینجا 2 تا دونه پایه میبافم، 1 و 2. ببینید روی پایه ذرتی ها هیچ بافتی انجام نمیشه. میام فضای خالی بعدی و 2 تا پایه میبافم و این کارو من تکرار میکنم تا انتهای این رج. خب اگر 4 گوشه کارم یک همچین بافتی رو انجام بدم میرسم به انتهای رج 124 و بعد میام بقیه کار رو توضیح میدم. خب این پایان رج 124 هستش که میشه پایان ماندالا. منتها طراح 1-2 تا نکته دیگر رو هم گفته. یکی این که اگر شما میخواید لبه کارتون ایستایی قشنگتری داشته باشه یا اینکه بافت بزرگتری داشته باشید، این 2 تا رج پایانی رو یعنی رج 123 و رج 124 رو مجددا میتونید اینجا تکرار بکنید، یا این که باز به سلیقه خودتون میتونید هر حاشیه دیگه ای رو براش در نظر بگیرید. و این که در رابطه با سایز نهایی کار بگم دوستان، من توی ویدیوهای اولیه هم توضیح داده بودم که سایز نهایی کار بسته به شماره قلابی داره که شما استفاده میکنید و مهمتر از همه ضخامت نخ. من این کار رو با نخهایی بافتم که ضخامتشون در اصل 1 میلیمتر هستش که متراژشون تقریبا توی هر 100 گرم میشه بین 350 تا 400 متر. اگر بخوام نوعای ایرانیشو معرفی کنم، نخهای مثل اکریل تاپ و اکریل بافت بوده. خب سایز کار من با این حساب شده حدود 125 سانتی متر و اینکه طبیعتا سایز بافت شما بسته به ضخامت نخ، شماره قلاب و همینطور شل یا سفت بافتن شما میتونه متغیر باشه. و این که مرسی که تا اینجا باغ هنر رو همراهی کردین. دوستان ازتون میخوام که اگر این کار رو بافتید لطفاً یک عکس از کارتون برای من ارسال کنید. میتونید تو دیسکریپشن راههای ارتباطی رو ببینید و این که توضیح بدید که با چه نخی بافتید و سایز کار چقدر شده که من این رو توی دیسکریپشن ویدیوها اضافه بکنم برای اینکه دوستان دسترسی راحت تری داشته باشن. دوستان من یه نکته دیگر رو هم توضیح بدم و اون این هستش که یک وقتی ما یه کاری رو میبافیم و بعد میبینیم که سایز نهاییش چند سانتی با سایز دلخواه ما فاصله داره. در اون صورت میایم با حاشیه بافی، حالا هر حاشیه‌ای که دوست داشتیم، کارمون رو بزرگتر میکنیم یا این که نه یک بخشایی از کارو تکرار میکنیم. فرضاً ببینید توی این قسمت، توی این بافت، این قسمت کار کاملا قابل تکرار هستش، یا این که نمیتونیم با ماندالاهای دیگه هم ترکیبشون کنیم، یک قسمت از طرح اونها رو برداریم و اجرا بکنیم که گاهن کارهای خیلی قشنگی هم به ما میده. نکته‌ای نگفته نمونده. مرسی که همراهی کردید.